بسم الله الرحمن الرحیم. यहाँ तीन मजमून यहाँ लिखे हुए हैं मिसाल के तौर पर, तो आप इसी के मुताबिक अपना एक मजमून लिख दें। इन तीनों में से मैं एक को पढ़ लेता हूँ यहाँ पे। मन सौगंध हस्तम। सौगंध एक नाम है फारसी में, एक लड़कियों के लिए एक नाम है सौगंध। इसके मानी है कसम। من سوگند هستم و 10 سال دارم. من یک خواهر دارم، اسم خواهرم سوگل است. من و خواهرم هر دو به مدرسه می رویم. پدرم 35 ساله و کارمند است. مادرم 33 ساله و خانه‌دار است. کارمند یعنی ملازم اور خانه‌دار یعنی घरेलू خاتون. پدر من پسر بزرگ خانواده است. او 3 خواهر و 3 برادر دارد. مادرم یک خواهر و 2 برادر دارد. مادر و پدرم دور از خانواده هایشان زندگی می کنند.